شما به قدردان نعمت آقا قرار بدید. این طرفی نیست. هرچی ما قدر ایشون رو بدونیم خدا نعمتش رو بر ما زیاد. ما که کسی نیستیم ولی به هر صورت طبیعتاً قدر آقا برای ما. همه ما از این نعمت بهره مند هستیم. هر کسی در حد خودش باید قدردان این نعمت بشه.